بعد از قهوه این ستا رو نخور. اولین خوراکی خطرناکی که نباید بعد از قهوه بخوری هر گونه داروه. حتما بذارین 1 ساعت بگذره و بعد قرار قروت‌ها رو بندازین بالا، چون کافئین توی کبد ذخیره میشه و عملکرد دارو از بین میره. اگه ماهی هم خوردی به هیچ وجه بعدش قهوه نخور، چون هر چی ویتامین داشته رو انگار ریختی توی دولاب بروت. اصلا کلا بعد از هر غذای آهن‌داری مثل سبزیجات، حبوبات و این چیزا لطفاً قهوه نخور. بعد از الکل هم لطفاً قهوه نخور، اونجوری انگار بمب ناکازاکی با خودت حمل می‌کنی مرد مومن. هوشیاری زیاد و بیهوشی مطلق با هم قاطی میشن، مغز واشر میزنه. کافئین بعد از الکل ترشح آنزیم خستگی رو مختل میکنه و حس تشنگی رو از بین میبره و بدن با کمبود آب شدید مواجه میشه. در مواردی هم باعث مسمومیت شدید بدن میشه.